आते जाते वरना इतने तो मरासिम थे कि आते जाते सिलसिले तोड़ गया. چی شده؟ هیچی، چیزی نیست. اون دوتا چقدر به هم میاد. آره. یه لحظه برم مامانو ببینم بیام. مامان من خودم اومدم که ببرمتون. بیایید با هم دیگه بریم. بیایید بیرون. لباساتونم عوض کنید. من نمیام. بعدن خیلی پشیمون میشید. تو پشیمون میشی چون نمیخوام حتی سر جنازه‌م بیای. هر وقت که مردم نمیخوام بیای پای تابوتم. جنازه‌م رو دوشت نذار. ولی شما منو حسابی نگاه کنید. الان اگه با هم نیایید بعدن خیلی حسرت این روزو میخوایم. چی شد؟ ماما نمیاد؟ بگو چاقو بیارن. کیکو میباری. باشه.
دکتر بهم بگید علائمش چیه؟ مثلا چیزی هست که لازم باشه از خانوادم دور بشم. خب احتمالاً خون بالا میارید، احساس ضعف میکنید و کبدتون شروع میکنه به از بین رفتن، شکمتون نفت میکنه و کم کم احساس درد میکنید. داوود، از وقتی مهمونا رفتن یه جوری خوابیدی انگار منو نمیشناسی. نه حرفی، نه جمله عاشقانه‌ای. حس کردم همه غذای مهمونی رو خودت پختی. نه، من یکم ناراحت بودم دیشب. بهم زنگ زدن امروز باید برم اروپا. آخه چطوری میخوای بری؟ تو آنفولانزا داری، من نمیذارم بری. مجبورم برم. یکم هوام عوض شه حالم خوب میشه. اینجا خیلی آلوده است. ولی داوود، تو هنوز حالت خوب نیست. دارم میرم انگلیس عزیزم. اونجا درموناشون خیلی خوبه. بی زحمت وسایلمو جمع کن. پیرم بسته یا یکی دوتای دیگه بذارم؟ فکر کنم کافیه. اتکلونه داره تموم میشه، بهتره میری اونجا از اونجا بگیری. وقت خیلی خوبی داره تموم میشه. بیا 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 بیا. برو. از دستم ناراحتی؟ اینطوری منو میفرستی؟ خواهشم قهر نکن. میخوام موقع رفتنم رو صورتت لبخند رضایتو ببینم. واقعا نمیخوام تو رو بذارم و برم. منم مثل بقیه زندگیمو دوست دارم. پس منم با خودت ببر. اصلا امکان نداره. پس کی مراقب امید باشه؟ مراقب خونه هم کارم. کی برمیگردی؟ خودم هم نمیدونم. سعی میکنم برگردم پیشت.
یه وقت نگی که من حقتو توی عشق ادا نکردم. نمیگم. باشه، حسابی مراقب خودت و مامان باش. اگه یه وقت حس کردی بهت ظلم میکنه یا چیزی بود که خوشت نمی اومد، کلید خونه رو بده بهش و برو خونه خودت. به خدا قسم هیچ وقت ازت گله نمی کنم. زود برمیگردی دیگه. آره، سعیمو میکنم. برم مامانو ببینم. من دارم میرم. خدا نگهدارت. میخواید با غصه ناراحتی شما برم؟ از که تا حالا نگران من میشی؟ فکر کنم تو زندگیم بیشتر از هر چیزی نگران شما بودم. اینکه هیچ وقت نتونستم خوشحالتون کنم بحثش جداست. مامان، در از شما هیچ وقت نمیتونید خوشحال زندگی کنید. همه یه درا رو با قفل نفرتتون بستین. هر جا که خوشحالی میتونه بیاد توی قلبتون. من اومدم اینجا، اومدم مادرمو ببینم، ولی هر وقت که میام کسی رو میبینم که هنوز زخمای مادر بزرگو با خودش داره. مامان، هیچ کدوم از کارام، هیچ کدوم از فداکاریام نتونه زخماتون رو مداوا کنه. منو ببخشید لطفا. من نتونستم شما رو از غصه‌هاتون نجات بدم. شرمندم، لطفا منو ببخشید، چون من نتونستم غصه‌هاتون رو دور کنم. منو ببخشید. منو ببخشید. من دیگه دارم میرم. کی برمیگردی؟ کارم که تموم شه. لطفا بعد از رفتن من مراقب نهال و پسرم باشید. هر وقت دلتون برام تنگ شد بچه‌مو و جای من بغل کنید. از اون بوی منو حس میکنید. اون فقط برای نهال نیست، پسر منم هست. لطفاً مراقبش باشید. داوود، نمیدونم چرا موقعی رفتن دلشوره گرفتم. منم دلم نمیخواد برم، ولی مجبورم.
پروژش اینجوریه دیگه. مراقب خودت باش. حداقل قبل رفتنم لبخند بزن. وقتی برگشتم همینجوری باش. خداحافظ. خداحافظ. این همون جاییه که وقتی بمیرم روحم جدا میشه. اینجا آخرین خونمه. روی این تخت جسمم بیجون میشه. اما من میخوام یکم بخوابم. شما میتونید برید. آقا لطفاً عوضشون کنید. رسیدی به سلامتی؟ آره رسیدم. اینجا که صبح، اونجا ساعت چنده؟ اینجا شبه. دیگه چه خبر؟ امید که دلش برام تنگ نشده. خیلی دلتنگه، خیلی هم گریه میکنه. ببین تو یادم افتادی نق و نوق نکنی. معمولا آدم ها به یاد خاطراتشون کسانی که دور و برشون هستن و اذیت میکنن. تو فکر میکنی منم اذیتت میکنم؟ نه، حال خواهشاً مراقب مامان باش. یه جوری که خودت گلهی نداشته باشی و اونم ازت راضی باشه. لطفاً. من دوباره بهت زنگ میزنم. خداحافظ. آقای وکیل چی شده؟ چرا گفتین بیام اینجا؟ داوود چه شده؟ با من بیاین. چرا؟ نگران نباش. خودتون برین داخل ببینین. داوود اینجا چه خبره؟ تو رو برای چی آوردن اینجا؟ چی شده؟ سرطان.
من دارم میمیرم. چی؟ تو از کجا سرطان گرفتی؟ این حرفا رو نزن، زبونتو گاز بگیر. اینطوری نگو داوود. ببینید چی میگم. شما باید مطمئن بشید که من حق همه رو ادا کردم یا نه. لطفاً بعد مرگم مراقب زن و بچه هم باشید. خدا نکنه داوود. از من که دلخور نیستی. نه داوود، من ازت دلخور نیستم. من اصلا ازت دلخور نیستم. شما ازم یه وقت ناراحت نباشید. تو فقط خوب شو. تو فقط زودی خوب شو. من چیزی جز خوشحالی تو نمیخوام داوود. تو فقط از جات بلند شو. خوشحالی امید خوشحالی منه. سهم محبت منو بدید به پسرم لطفا. عشقی که دلم براش پر میزنه رو بدرفتاری مادر بزرگم فراموش کنم. منو ببخش داوود لطفا. مامان بعضی وقتا بخشیدن بقیه باعث آرامش خودمون میشه. شما هم لطفا اونو ببخشید. اگه زخمتون خوب نشن زن و بچه من تنها میمونن. عشقیو که نتونستید به من بدید لطفا بعد مرگم به بچم بدینش. لطفا اینطوری روحم آروم میشه. من همه رو بخشیدم پسرم، همه رو بخشیدم. مادر بزرگتم بخشیدم. تو فقط خوب شو. تو زودتر از اینجا بلند شو با هم بریم خونه. من خیلی به نهال محبت میکنم. من خیلی از امید مراقبت میکنم. من هیچ وقت دیگه تو رو اذیت نمیکنم. تو فقط خوب شو. فقط از اینجا بلند شو داوود. فقط بلند شو. داوود تو فقط خوب شو. قول بده از جات بلند میشی. داوود خواهش میکنم. سمین کجایی؟ من چایی نمیخورم. فقط بگو مامان برگشته. نه بهشون زنگ بزنید. لابا جواب نمیده دیگه. شما باید بهم میگفتین که از دیشب نیومده خونه. یه موقع به خودتون زحمت ندینا. خدایی نکرده اگه اتفاقی افتاده باشه چی؟ آقای در وکیل خدمتتون. صبح به این زودی؟ همه چی که رو به راهه. مامان کجاست؟ مامان که خوبه. مامان چی شده؟ مامان این کیه؟ مامان چرا حرف نمیزنی؟ सिलसिले तोड़ गया वो सभी जाते जाते सिलसिले तोड़ गया वो सभी जाते जाते
इतने तो मरासिम थे कि आते تو حالت چطوره؟ خوبه. آره معلومه که خوبی. تو که نمیخوای امیدو ببری. تا وقتی که هستم بذار بغلش کنم. من که برم فقط برای تو. خیلی زیاد خوابیدی. دارم عادت میکنم به زیاد خوابیدن. ببین پسرم، امروز همینجا بمون توی اتاق من. اونجا میخوای تنهایی چی کار کنی؟ کی حواسش بهته؟ به نظرم حالت خوب نیست. ببینا زنگ بزن بگو. نیازی نیست به اون بگم. من برای همیشه برگشتم اینجا. این دفعه رابطمون از اول میسازیم، فقط برای هم دیگه. بازم یه رابطه ضعیف. نه، رابطه‌ای که این دفعه بسازیم خیلی قوی میشه. هیچ وقت از بین نمیره. روزای خیلی خوبی رو برات میاره. تا کی؟ تا وقتی من زندم. حس کردم از خونه بیرونم میکنی و نمیذاری از خودم دفاع کنم. به هیچ وجه. تو اون پسر رو وقتی دوست داشتی که من تو زندگیت نبودم، ولی من وقتی مینا رو دوست داشتم که تو اومده بودی توی زندگی. درستش اینه که من خیانت کرده بودم، ولی مردو که اینطوری فکر نمی‌کنه. نه، حالا همشون خوبم میفهمم. فقط هر کاری میکنن که شأن و شوکت خودشون کم نشه. خیلی سعی کردم که رفتار مامانم خوب بشه، ولی اون عوض نمیشه. اگه بعد رفتن من هنوزم رفتارش همین بود، میتونی خیلی راحت بری خونه خودت. نه، این چه حرفیه میزنی؟ مردم چی میگن که من مادر شوهرمو تنها ول کردم؟ من تحمل میکنم، اشکالی نداره. میل خودته. تا وقتی میتونی تحمل کنی تحمل کن. اگه خیلی اذیت شدی منتظر برگشتن من نباش. نمیدونم چرا موقعی رفتن دلشوره گرفتم. منم دلم نمیخواد برم، ولی مجبورم. پروژهش اینجوریه دیگه. مراقب خودت باش. حداقل قبل رفتنم لبخند بزن. وقتی برگشتم همینجوری باش. तुम फराज अपनी तरफ से तो निभाते जाते सिलसिले तोड़ गया वो सभी जाते जाते सिलसिले بهم میگفت عمو جان، دلم نمیاد به نهال چیزی بگم، ولی دوست دارم همیشه تو ذهنش براش مثل یه قهرمان بشم. نهال؟ نهال؟ نهال کجایی؟ نهال؟ نهال
بله کجا بله رفتی آخه؟ نفسم بند اومد. همینجا تو که مامان. پیشم نیستی حس میکنم نفسم بند اومده. میدونی چیه نهال؟ من وقتی تو رو نمیبینم حس میکنم که یاد بند اومدن نفسای بچم میافتم. وقتی تو دستمو ول میکنی یاد وقتی که بچم دستمو ول کرد و بیجون شد میافتم. دست بچم عین برف سرد شده بود نهال. کل شب برای یه نفس راحت عذاب کشید. وقتی حالشو میپرسیدم فقط میگفت که مراقب تو باشم، مراقب امید باشم. راستی امید کجاست؟ امید کجاست؟ همینجاست خوابیده. یه بارم نتونستم دلشو خوش کنم. چقدر ازم خواست، به هم التماس کرد، ولی من اذیتش میکردم. هیچ وقت همچین آدمی رو دیدی که اینقدر اذیت کنه که یه مار بزرگ بشه و بچه خودشو بخوره؟ همچین آدمی رو کی دیده؟ همچین آدمی رو کی دیده؟ بچه پسرم سال بعد. امید هنوز از همون نیومده. خودت که پسرتو میشناسی، مگه از آب بازی کردن سیر میشه؟ میرم بیارمش. نه بلش کن، تو بچه‌مو دعوا میکنی. وایسا من خودم میرم، تو اصلا برو، من خودم حاضرش میکنم میارمش. تو برو. آفرین. بیا اینجا عزیزم. آفرین. باریکلا. از دست مامانت نجاتت دادم. خب راستی بهت بگم کارنامت خیلی خوب شده. معلومه که کاملا درساتو خوب خوندی. و الا که همه شکلاتا و کارتونا و فیلم‌ها تعطیل می شدن. اون وقت هیچ چی گیرت نمی اومد. میدونی؟ بعدم مامانت هم تو رو دعوا میکرد هم منو دعوا میکرد، ولی آبروی منو حفظ کردی. اینطوری. بیا بریم، دیرمون شده. مامانتم ببینه دیر کردیم هر دومونو دعوا میکنه. آفرین. دکمه‌هاتو خودت ببند. الان دیگه باید کاراتو خودت کم کم انجام بدی. آره؟ خب منم بهت کمک میکنم. من از این طرف دکمه‌هاتو میبندم، ببینم کی میبره. مامانی میبره یا پسرش؟ اوه تموم شد. اورا. जाते
دیدی تیوی ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.